شوخی فرخون، نوشته صمد بهرنگی، به روایت خیلی. Keçdi hicran güllərim Hər aşıqəm mən kuy dilbər Nazlı dilbər istərəm Vəsli canam dərdi hicran Vəsli canam çəkdi hicran Zülfü reyhan qəlbi viran Dil pərişan güllərim Mən incə bəs dilim təng əst Və hər sazi ki mi binəm bədəhəng əst بیا ره توشه برداریم، قدم در راه بی برگشت بگذاریم، ببینیم آسمان هر کجا آیا همین رنگ است. تلخون به هیچ یک از دختران مرد تاجر نرفته بود. ماه فرنگ، ماه سلطان، ماه خورشید، ماه بیگم، ماه ملوک و ماه لقا، شش دختر دیگر مرد تاجر هر یک ادا و اطوارهایی داشت، تقاضاهایی داشت. وقتی می شد که به سر و صدای آنها پسران همسایه به در و کوچه می ریختند، صدای خنده شاد و هوسناک دختران تاجر ورد زبانها بود. خوشخوراکی و خوشپوشی آنها را همه کس می گفت. بدن گوشتالو و شهوانیشان آب در دهن جوانان محل می انداخت. برای خاطر یک رشته منجوق الوان یک هفته هرهر می خندیدن یا توی آفتاب می لمیدند و منجوقهایشان را تماشا می کردن. گاه می شد که همان سر سفره غذا بیفتند و بخوابند. مرد تاجر برای هر یک از دخترانش شوهری نیز دست و پا کرده بود که حسابی تنلشی کنند و گوشت روی گوشت بیندازند. شوهران در خانه زنان خود زندگی می کردند و آنها هم حسابی خوش بودند. روزانه یکی دو ساعت بیشتر کار نمی کردند. آن هم چه کاری؟ سر زدن به حجره مرد تاجر و تنظیم دفترهای او. بعد به خانه برمیگشتند و با زنان تنلش و خوشگذرانشان تمام روز را به خنده و هروکر میگذراندند. تلخون در این میان برای خودش میگشت، گویی این همه را نمیبیند یا میبیند و اعتنایی نمیکند. گوشتالو نبود اما زیبایی نمکینی داشت. تحت و غاری بود. مرد تاجر نتوانسته بود او را به شوهر بدهد. مثل خواهرهایش لباسهای جور و جور نمی پوشید. دامن پیراهنش بیشتر وقتها کیس می شد و همین جوری هم می گشت. خواهرهایش به کیسهای لباسش نگاه می کردند و در شگفت می شدند که چطور رویش می شود با آن سر و بر بگردد. پدرش هیچ وقت به یاد نداشت که تلخون از او چیزی بخواهد. هرچه پدرش می خرید یا قبول می کرد قبول داشت. نه اعتراضی، نه تشکری، گویی به هیچ چیز اهمیت نمی دهد. نه جایی می رفت، نه با کسی حرفی می زد. اگر چیزی از او می پرسیدن جوابهای کوتاه کوتاه می داد. خرمن خرمن گیسوی شبق رنگ روی شانه ها و پشتش موج می زد. راه که می رفت به پریان راه گم کرده افسانه ها می مانست. فوش می دادن یا تعریفش می کردن، مسخرهش می کردن یا احترامش به حال او بی تفاوت بود. گویی خود را از سرزمین دیگری می داند یا چشم به راه چیزی است که بالاتر از این چند و چون هاست. کارها بر همین منوال بود که جشنی بزرگ پیش آمد. دختران از چند روز پیش در این فکر بودند که چه تحفه گرانبهایی از پدرشان بخواهند. مثل اینکه در این دنیای گل و گشاد نمی شد کار دیگری یافت. هر کار دیگرشان را ول کرده بودند و چسبیده بودند به این یکی کار. چه تحفه‌ای بخواهند؟ اما این جشن به حال تلخون اثری نداشت. برایش روزی بود مانند هر روز دیگر. همان مردم، همان سرزمین، همان خانه دختران تنلش و شوهران شهوت پرست و راحت طلب، همان آسمان و همان زمین. حتی باد طوفانزایی هم که هر روز از هنگام برمی‌خواست و خاک در چشم‌ها می‌کرد، دمی عادت دیرین را ترک نکرده بود. اینها را فقط تلخون می‌دانست و حالش تغییری نکرده بود. یک روز مانده به جشن،
مرد تاجر دخترانش را دور خود جمع کرد و برایشان گفت که می‌خواهد به شهر برود و خرید کند. هر کس تحفه‌ای می‌خواهد بگوید تا او از شهر بخرد. نخست دختر بزرگ ماه فرنگ شروع کرد. این دختر هر وقت از پدرش چیزی می‌خواست روی زانوی او می‌نشست، دست بر گردن پدرش می‌انداخت، از گونه هایش بوسه می‌ربود و دست آخر سر در بیخ گوش او می‌گذاشت، سینه‌اش را به شانه پدرش می‌فشرد و حرف می‌زد. این بار نیز همین کار را کرد و گفت: من یه حموم می‌خوام که برام بخری. حوضش از طلا، پاشوره حوضش از نقره باشه. از دوشاش هم گلاب بریزه. خودش هم تا عصر حاضر بشه که با شوهرم بریم حموم کنیم. ماه سلطان دختر دومی که عادت داشت دست پدرش را روی سینه خود بگذارد و بشارد، در حالی که گریه می‌کرد و معلوم نبود برای چه، گفت: منم می‌خوام یه جفت کفش و یه دست لباس برام بخری. یه لنگه از کفشام نقره باشه، یکیش طلا. یه تار از لباسام نقره باشه، یه تارش طلا. ماه خورشید دختر سومی صورتش را به صورت پدر مالید و گفت: میخوام دو تا کنیز سیاه و سفید برام بخری که وقتی میخوابم سیاه لباسامو دراره، وقتی هم میخوام پاشم سفید لباسامو تنم کنه. ماه بیگم دختر چهارمی لبهایش را قنچه کرد، پدرش را بوسید و گفت: یه گردنبند میخوام که شبا سفید شه مثل پشمک، روزا سیاه شه مثل شبق، تا یه فرسخی هم نور بندازه. ماه ملوک دختر پنجمی زودی دامنش را بالا زد و گفت: یه جفت جوراب از عقیق میخوام که وقتی میپوشم تا اینجام بالا بیاد، وقتی هم که در میارم توی انگشتونه جا بدمش. ماه لقا دختر ششمی که همیشه ادای دختر نخستین را در می آورد و این دفعه هم در آورد، گفت: یه چیزی ازت می خوام که وقتی به حموم میرم غلامم بشه، وقتی به عروسی میرم کنیزم بشه، وقتی هم که لازم ندارم یه حلقه بشه بکنم به انگشتان. مرد تاجر به حرفهای دخترانش گوش داد و به دل سپرد، اما بیهوده انتظار کشید که تلخون دختر هفتمی هم چیزی بگوید. او تنها نگاه میکرد، شاید نگاه هم نمیکرد و تنها به نظر میرسید که نگاه میکند. دست آخر تاجر نتوانست صبر کند و گفت: دخترم، تو هم چیزی از من بخواه که برایت بخرم. دختر رویش را برگرداند. مرد تاجر گفت: هر چه دلت میخواهد بگو برایت میخرم. تلخون چشمهایش درخشید. این حالت سابقه نداشت و با تندی گفت: هر چه بخواهم میخری؟ مرد تاجر که فکر نمیکرد نتواند چیزی را بخرد، با اطمینان گفت: هر چه بخواهی، همانطور که خواهرانت گفتند. دختر صبر کرد تا همه چشم به دهان او دوختند. نخستین بار بود که تلخون تقاضایی میکرد. آنگاه زیر لب گویی که پریان افسانه ها برای خوشبختی کسی زیر لب دعا و زمزمه می کنند، گفت: یک دل و جگر. این را گفت و آرام مثل دودی از ته سیگاری پا شد و رفت. خواهرهایش و پدرش گویی چیزی نشنیدند و رفتن او را ندیدند، همانطور چشم به جای دهان او دوخته بودند و مانده بودند. آخرش مرد تاجر دید که دخترش رفته است و چیزی نگفته است. هیچ کدام صدای او را نشنیده بودند. تنها ماه لقا دختر ششمی که پهلوی راست تلخون نشسته بود شنیده بود که او یواشکی گفته است: یک دل و جگر. دل و جگر برای چه؟ مگر در خانه مرد تاجر خوردنی کم بود که تلخون هوس دل و جگر کرده باشد؟ مرد تاجر دنبال تلخون رفت. خواهرهایش شروع به لودگی کردن. ماه فرنگ خواهر بزرگتر به زحمت جلو خندش را گرفت و گفت: خواهر، راستی مسخره نیست که آدم یه عمر چیزی نخواد، وقتی هم که میخواد دل و جگر بخواد؟
من که از این چیزها اوقم میشینه. دل و جگر، ها ها. دل و جگر راستی که مسخره است. از لبهایش شهوت دیوانه کننده ای علو میکشید. ماه سلطان خواهر دومی یقه پیراهنش را باز کرد که باد توی سینه‌اش بخورد. بوی عرق آدمی از میان پستانهایش بیرون میزد و نفس را بند میآورد و گفت: دل و جگر، راستی ماه لقا جونم، تو خودت شنفتی؟ مسخره است. هیچ معلوم نیست دل و جگر رو میخواد چه کار. ماه خورشید خواهر سومی به پشت دراز کشید، سرش را تکان داد، موهایش را به صورتش ریخت و خیلی شهوانی گفت: واه چه حرفا، شما هم حوصله دارین؟ بیچاره شوهرامون حالا تنهایی حوصله‌شون سر رفته. پاشین بریم پیش اونا، پاشین بریم پیش شوهرامون. ماه بیگم خواهر چهارمی با سر از گفته او پشتیبانی کرد. ماه ملوک دختر پنجمی و ماه لخا دختر ششمی هم همین حرکت را کردند. پا شدند که بروند. مرد تاجر را وسط درگاه دیدند. گفت: چیز دیگری نمیخواد. هرچه گفتم: آخه دختر حسابی، دل رو میخوای چه کار؟ فقط یه دفعه گفت که میخوام داشته باشم. بعدش گفتم: خب گرفتیم که دل رو میخوای داشته باشی، جیگر رو میخوای چی کار؟ اون که همش خونه، خون رو میخوای چی کار؟ باز هم یواشکی گفت: میخوام داشته باشم. میخوام داشته باشم یعنی چه؟ به نظر شما مسخره نیست که آدم بخواد دل داشته باشه، خون داشته باشه؟ دخترها هم آواز گفتن: چرا پدر جان، مسخره است، خیلی هم مسخره است، براش شوهر بگیر. مرد تاجر گفت: نمیخواد، میگه شوهر کردن مسخره است، اما دوستی مردان غنیمته. دختران با شیطنت گفتم: خب اسمشو میذاریم دوست، چه فرقی میکنه؟ بعد زدن زیر خنده و یکدیگر را نیشون گرفتن. پدرشان گفت: میگه اونا مرد نیستن، حتی شوهرای شما، حتی من. دخترها با شگفتی گفتن: چطور نیستن؟ ما با چشامون دیدیم. پدرشان گفت: میگه اون علامت ظاهریه، میشنفین؟ میگه اون علامت ظاهریه، علامت مردی نیست. من که سر در نمیارم، شما سر در میارین؟ دختران گفتن: مسخره است. ما خورشید آخر از همه گفت: خواهرا خوب نیست مغزتونو با این جور چیزا خسته کنین، خوبه پیش شوهرامون بریم، پدرمون هم بره شهر برامون چیزایی رو که گفتیم بخره. بریم خواهرا. مرد تاجر برای ماه فرنگ حمامش را سفارش داد، برای ماه سلطان لباس و کفش را تهیه کرد، برای ماه خورشید دو تا کنیز ترگل برگل که پستانهایشان تازه سرزده بود خرید، برای ماه بیگم گردنبندی سفیدتر از پشمک و سیاه‌تر از شبق به دست آورد، برای ماه ملوک جورابی از عقیق پیدا کرد که در توی یک انگشتانه جا می گرفت، برای ماه لقا یک حلقه از زمرد خرید که وقتی به حمام می رود غلامش باشد، وقتی به عروسی می رود کنیزش باشد. آن وقت خواست برای تلخون تختوغاری دل و جگر بخرد. پیش خود گفت: اینو دیگه یک دقیقه نمی کشه که می خرم. برای چیزهای دیگر زیاد وقت صرف کرده بود، یک ساعت تمام. نخست به بازارچه ای رفت که یادش می آمد زمانی در آنجا دل و جگر می فروختن، اما هرچه گشت یک دل و جگر فروشی هم پیدا نکرد. در دکانهایی که یادش می آمد وقتی دل و جگر می فروختن، حالا همش آینه می فروختن، آینه هایی که یکی را هزارها نشان می داد، کوچک را بزرگ، زشت را زیبا،
دروغ را راست و بد را خوب. چقدر هم مشتری داشت. پیش خود گفت که چطور دخترش از این آینه ها نخواسته است. اگر خواسته بود حالا زودی یکی را می خرید و برایش می برد. حیف که نخواسته بود. دو ساعت تمام ویلان و سرگردان توی بازار گشت تا یک دکان دل و جگر فروشی پیدا کند. بعضی از آنها بسته بود و چیزی نوشته به درشان زده بودن، مثل کور خوندی، به تو چه، برو کشک تو بسا، دیگه از این شکرخوری ها راه نیندازی. مرد تاجر هیچ سر در نمی آورد. از یکی پرسید اینا چرا بستن؟ جواب شنید به تو چه. از دیگری پرسید این دل و جگر فروشی ها کی باز میشن؟ جواب شنید برو کشک تو بسا. باز از سومی پرسید چرا این آقایون به هم جواب سربالا میدن؟ من که چیزی نمیگم. سیلی آبداری نوشیان کرد و جواب شنید دیگه از این شکرخوری ها رانند و زیا. مرد تاجر دید که مسجد جای این کارها نیست، دست و پایش را جمع کرد و رفت. از کجا دیگر می توانست دل و جگر بخرد؟ از رفیق همکاری پرسی داداش نشنیدی که تو این شهرتون یه جایی دل و جگر بفروشن؟ همکارش یکی از آن نگاه های عاقلان در سفیه به مرد تاجر انداخت و گفت یاد چه چیزا افتاده ای؟ و تاجر را هاج و واج وسط راه گذاشت و رفت. از جلوی قصابی که رد میشد از قصاب پرسید ممکنه بفرمایین دل و جگر گوسفندتون رو چی کار میکنین؟ جواب شنید به تو چه. از ترس سیلی خوردن دنبالش را نگرفت. اگر دنبالش را میگرفت باز هم سیلی میخورد. اگر بعد از این سیلی خوردن باز هم دنبالش را میگرفت چه کارش میکردن؟ مرد تاجر بی جربزه تر و محافظ کارتر از آن بود که به این پرسش ها برسد. تمام شهر را زیر پا گذاشت، چیزی پیدا نکرد. اصل خسته و کوفته در قهوه خانه نشست، کمی نان و پنیر دوتا چایی خورد و به راه افتاد. در این فکر بود که به دخترش چه جوابی خواهد داد. شش دختر دیگرش می توانستند خواستشان را داشته باشند، اما دختر هفتمی تحت و غاری نمی توانست و خیلی بد می شد. مرد تاجر از هیچ چیز سردر نمی آورد. فقط پس از مدتها فکر این را دریافت تلخون می دانسته در شهر دل و جگر پیدا نمی شود و او و شش دخترش نمی دانستن. یکی می دانست، هفتای دیگر نمی دانستن. خب از کجا می دانست؟ مرد تاجر این را هم نمی دانست. اصلا هیچ چیز نمی دانست. از بس که خسته بود سر راه کنار دیوار باغی نشست که خستگی در کند. تازه نشسته بود که صدایی از باغ به گوشش آمد. پس همه چیز رو به راه شده و دیگه هیچ دلی نمونده، نمیشه خرید نمیشه فروخت. نه دخترم دیگه اینجورا هم نیست، اگه خوب بگردی میتونی پیدا کنی. مرد تاجر تا این رو شنید بلند شد و سرش رو از دیوار باغ تو کرد و اما فقط دید خرگوش سفیدی در باغ هست که دارد بچه هایش را شیر می دهد. مرد تاجر فکر کرد هوا به سرش زده، تند راهش را پیش کشید و رسید به سر پیچ کوچشان که دید پاهایش کند شد. نمی توانست دست خالی به خانه برود. به دخترش چه جوابی می داد؟ هیچ وقت به این اندازه عاجز نشده بود. آهی از ته دل کشی که بگوید اگر قدرت این را داشتم که به دل و جگر دسترسی پیدا کنم دیگر غمی نداشتم. ناگاه چیزی مرکب از سوز و دود و آتش جلویش سبز شد. تو کیستی؟ جواب شنید آه. مرد تاجر گفت آه؟ آه گفت بلی، چه میخواهی؟ مرد تاجر گفت دل و جگر. آه گفت دارم، اما به یک شرط میدهم. مرد تاجر
قد و بالای ریزی آه را ورانداز کرد. باور نمی کرد که یک همچون موجودی حرف بزند و دل و جگر داشته باشد. اما آخر سر دل به دریا زد و گفت: هرچی باشه قبول. آه گفت: تلخون را به من بده. مرد تاجر گفت: همین حالا؟ آه گفت: حالا نه، هر وقت که دلم خواست می آیم می برم. تاجر قبول کرد. زیاد در فکر این نبود که این شرط چه آخر عاقبتی خواهد داشت. دل و جگر را گرفت و به خانه آمد. دخترها کمی پکر شده بودند که چرا پدرشان اینقدر سهل‌انگاری می کند و آنها را چشم به راه می گذارد. اما وقتی تحفه‌هاشان را حاضر و آماده دیدند، دیگر همه چیز از یادشان رفت، مگر ور رفتن با آنها و رفتن به پیش شوهرانشان. تلخون را تا وقت شام نتوانستند پیدا کنند. یکی از شوهر خواهرها او را دیده بود که سر زهری از یک درخت تبریزی بسیار بلند در وسط باغ خانه‌شان بالا می‌رفت و سخت تعجب کرده بود که خودش با آنکه مرد هم بود نمی‌توانست آن کارها بکند. دیگر کسی از او خبری نداشت. وقتی همه دور سفره نشسته بودند، تلخون آرام وارد شد و آنها فقط نشستن او را دیدند. از پدرش نپرسید که دل و جگر پیدا کرده است یا نه. گویی یقین داشت که پیدا نکرده است، یا یقین پیدا کرده است. نمی‌شد گفت به چه چیز یقین داشت. مرد تاجر دل و جگر او را در بشقابی برایش آورد. تلخون آنها را گرفت و از اتاق بیرون رفت. دمی بعد صدای شکستن بشقاب را شنیدند و دیدند که دختر به اتاق آمد. سینه‌اش باز و وسط دوپستانش سخت شکافته بود. تلخون چالاکتر از همیشه پنجره را باز کرد و چشم به در کوچه دوخت. مرد تاجر داشت حکایت می کرد که در شهر چه دیده است. به حکایت آینه فروش ها که رسید، آرزو کرد که ای کاش یکی از دخترانش از آن آینه ها خواسته بود و آهی کشید. در همین حال در خانه را زدند. تلخون از پنجره بیرون پرید. مرد تاجر هراسان به طرف پنجره دوید. برخلاف انتظارش دید که دخترش با جوان بالا و بلندی دم در کوچه حرف می زند. زود خود را به دم در رسانید. خواهران از پنجره سرک می کشیدند و روی هم خم می شدند و می خندیدند. جوان گفت: مرا آه فرستاده است که تلخون را ببرم. تاجر به دو علت قضیه را از تلخون پنهان کرده بود. یکی این که می ترسید دخترش بیشتر غصه بخورد، دیگر این که اگر هم او می گفت تلخون حال و حوصله شنیدن نداشت و اعتنایی نمی کرد که صحبتهای او درباره چه چیزی است. اما تلخون گویی از نخست این را می دانست که حالش تغییری نکرد. پدرش گفت: من نمیتونم این کار رو بکنم، من دخترم رو نمیدم. جوان با خونسردی گفت: اختیار از دست تو خارج شده است، این کار باید بشود. و دوباره شرط او و آه را به یادش انداخت. مرد تاجر کمی نرم شد و بهانه جویانه گفت: به نظر تو این مسخره نیست که آدم دخترش رو دست آدمی بده که نمیشناسدش، نه اونو جایی دیده؟ جوان گفت: شناسایی تلخون کافی است. مرد تاجر به تلخون نگریست. تا به حال او را چنین شکفته و سرحال ندیده بود. تلخون سر را به علامت رضا پایین آورد. آخر سر پدر راضی شد. جوان تلخون را به ترک اسب سفید رنگش سوار کرد و اسبش را هل زد. تلخون دست بر کمر مرد جوان انداخته سرش را به پشت او تکیه داد و خودش را محکم به او چسبانید، مثل اینکه می‌ترسید او را از دستش بخوابند. اسب دو به دستش افتاد و به تاق دور شد. ماه‌ها و سال‌ها از دریاهای آب و آتش گذشتند. ماه‌ها و سال‌ها دره‌های پر از ددان خونخوار را زیر پا گذاشتند.
ماه‌ها و سال‌ها عرق ریختند و از کوه‌های یخ‌زده و آتش گرفته بالا رفتند و از سرازیری‌های یخ‌زده و آتش گرفته پایین آمدند. ماه‌ها و سال‌ها از بیشه‌های تیره و تاری که صداهای می‌کشم می‌درم از هر گوشه آن به گوش می‌رسید گذشتند. ماه‌ها و سال‌ها تشنگی کشیدند و گرسنگی دیدند. ماه‌ها و سال‌ها با هزاران دام و تله روبرو آمده به سلامت به در رفتند. ماه‌ها و سال‌ها اژدهای هفت سر و هزار پا سر در عقب آنها گذاشتند و نفس آتشین و گند خود را روی آنها ریختند و عاقبت جرقه‌های سم اسب جوان چشم‌های آنان را کور گردانید و راه را گم کردند. هزاران فرسخ به سوی خاور و هزاران فرسخ به سوی باختر راه سپردند. هزار و یک صحرای خشک و بی آب و علف را که آتش از آسمان آنها می‌باری پشت سر گذاشتند. لیکن تمام اینها در نظر تلخون به اندازه یک چشم برهم زدن طول نکشید. وقتی چشم باز کرد خود را در باغی پرصفا دید که درختان میوه از هر طرف سرکشان و سرسبز صف کشیده بودند. از آن دقیقه باغ و جوان متعلق به او بود. حالا میشد گفت که تلخون تنها نگاه نمی کند، بلکه هم می خندد، هم شادی می کند، هم کار می کند و هم هر چیز دیگر که یک آدم می تواند بکند کند. ماها به خوشی و خرمی و زنده دلی گذراندند. روزی تلخون و جوان در باغ گردش می کردند، دست در دست هم و دلها یکی. اگر مرغی در هوا می پرید هر دو در یک دم آن را می دیدند. به درخت سیبی رسیدند. سیبهای رسیده به زمین ریخته بود. تلخون خم شد که یکی را بردارد. با اینکه جوان هم در این دم خم شده بود ناگاه گفت نه، از اینها نخوریم، خوب است از آن سیب‌های تر و تازه بخوری. من از درخت بالا می روم. لباس‌های روی را کند و به تلخون داد و از درخت بالا رفت. رفت که از سیب‌های تر و تازه بالایی بچیند. تلخون از پایین نگاه می کرد و از قامت کشیده جوان لذت می برد. یک پر مرغ کوچک به کمر جوان چسبیده بود. تلخون دست دراز کرد آن را بردارد. اینها همه در یک دم اتفاق افتاد. معلوم نشد که چرا این دفعه جوان احساس تلخون را نخوان، گویی که این کار سابقه نداشت. تلخون نوک پر را گرفت و کشید. کشیدن همان و سرنگون شدن جوان از درخت همان. تلخون نخوش دید شد، ندانست چه کار کرده است و چه کار باید بکند. بعد که به روی جوان خم شد دید مرده است. دو دستی بر سر خودش کوفت، خواست پر مرغ را به جای نخستین بچسباند، اما هر دفعه پر لغزید و به روی خاک ها و سبزه ها افتاد. تلخون را اندوه سختی فرا گرفت. آهی از نهادش برآمد و ناگهان آه در جلویش سبز شد. آه گفت دیگر از من کاری ساخته نیست، بیا تو را ببرم در بازار برد فروشان بفروشم، باشد که راه چاره‌ای پیدا کنی. همین کار را هم کردند. کلیددار مرد ثروتمندی که لباس سیاه پوشیده بود او را دید و پسندید. تلخون را به قیمت یک چکه اشک چشم و یک قطره خون برای مادر آن مرد خرید.
مادر آن مرد مدتها بود که دنبال ندیم خوبی میگشت و در بین کنیزان خود کسی را لایق این کار نمیافت. کلیددار هر روز به بازار برد فروشان میرفت و کسی را نمیافت. تا آخر تلخون را پسندید و فکر کرد که خانمش نیز او را خواهد پسندید. چشم و روی تلخون را بوسید و گفت که امیدوار است دوباره تلخون او را صدا کند. تلخون تنها نگاه کرد، گویی به عادت پیشین برگشته است، با این تفاوت که این بار نگاه هایش جور دیگری بود. نمیشد گفت که چه جور. کلیددار تلخون را از راه های زیادی گذران و به در بزرگی رسید که غلامانی در آنجا نگهبانی می کردند. از آنجا گذشتند و وارد باغی شدند. در وسط باغ قصر بسیار با شکوهی قرار گرفته بود که چشم را خیره می کرد و زمین باغ را گلهای خوشبویی پوشانده بود. مرغ‌های خوش‌آواز دسته دسته روی درختان می نشستند و برمی خواستند. کلیددار به تلخون گفت هرچه بخواهی از شیر مرغ گرفته تا جان آدمیزاد در این باغ پیدا می شود و این همه نعمت متعلق به آقای جوان سخاوتمند من است که چند ماه پیش ناگهان گم شد و ما هرچه او را جستجو می کنیم نمی یابیم. خانم من که مادر آقا باشد از همان روز لباس سیاه پوشیدن، تو هم باید همین کار را بکنی. تلخون نگاه کرد و گوشه های باغ را از چشم گذراند. در دلش گفت صاحب باغ به این زیبایی باشی اما ناگهان گم شوی و سگ هم سراغت را ندهد، پس اینجا هم چه بد. لیکن نیامد، چون که کاری از دستش ساخته نبود، این را خودش گفته بود. تلخون را به حمام بردن، سر و برش را شستن، عطر و گلاب به سر و رویش زدن، یک دست لباس سیاه پوشانیدند و پیش مادر آن آقای جوان گم شده آوردند. مادر سخت غمگین می نمود، دل به صحبت تلخون سپرد و او را خوشایند یافت. کنیزان دیگر حسد بردند که دیر آمده زود صاحب مقام شد، اما تلخون باز هم نگاه می کرد. هیچ اهمیت نمی داد که ندیم مادر آن آقا باشد یا کنیز مطبخی. تلخون یک شب از جلو اتاق کنیزان می گذشت که برود و در اتاق خانم زیر پای او بخوابد. دید که یکی از کنیزان که زن آشپزباشی نیز بود و خانم روی اعتماد و محبتی که به این کنیز داشت از پزرش خواسته بود او را با جهیز مناسبی به آشپزباشی زن بدهد، با قابی پلو و تازیانه سیاه رنگ در دست وارد اتاق شد. تلخون از دریچه نگاه میکرد. زن آشپزباشی بالای سر یکی کنیزان میرفت و در گوشش میگفت خوابی یا بیدار. وقتی از هیچ کس صدا در نیامد، کنیز خواست که به اتاق خانم برود. تلخون زودتر از او دوید و زیر پای خانم خود را به خواب زد. زن آشپزباشی نخست بالای سر خانم آمد و گفت خوابی یا بیدار. وقتی صدایی در نیامد، دست به زیر بالش خانم برد و دست کلیدی از آنجا بیرون آورد و رفت. تلخون با این فکر که نکند به دزدی می رود پا شد و به دنبال کنیز افتاد. زن آشپزباشی دری را باز کرد، اتاقی بود. باز هم دری را باز کرد، اتاق دیگری بود. به همین ترتیب 40 در را باز کرد و از 40 اتاق گذشت تا به باغچه‌ای رسید که حوضی با آب زلال در میان آن قرار داشت. زن آشپزباشی زیر آب را باز کرد. در ته حوض تخت سنگی آشکار شد. زن آشپزباشی آن را برداشت. پلکانی بود سخت پیچیده و فرو رونده. زن آشپزباشی سرازیر شد، تلخون هم پشت سرش. از زیر زمین های مرطوب زیادی گذشتند تا
اختتام محبتی رسیدند که از سخت آن جوانی از زنجیری که به دستهایش بسته بودند آویخته بود. جوان سخت نزار می نمود، از هوش رفته بود. زن آشپزباشی کمی آب به روی جوان پاشید و او را به هوش آورد. آب پلو را به کناری گذاشته تازیانه را در دست راستش گرفته بود. زن آشپزباشی گفت: پسر، این دفعه میخواهی سرت را با من یکی بکنی؟ جوان فقط گفت نه. زن آشپزباشی سه دفعه حرفش را تکرار کرد و هر بار یک نه شنید. آخرش خون به چشمانش زد و با تازیانه انقدر بر بدن جوان کوفت که دوباره از هوش رفت. زن دوباره او را به هوش آورد. وقتی سه دفعه دیگر نشنی باز او را انقدر زد که باز بیهوش شد. جوان سه دفعه تازیانه خورد، سه دفعه بیهوش شد، اما یک دفعه نگفت که میخواهد سرش را با زن آشپزباشی یکی کند. دفعه سوم که به هوش آمد، زن آشپزباشی آب پلو را جلوی دهنش گرفت که بخورد. جوان خودداری کرد تا زن به زور پلو را به او خوراند. تلخون این همه را از پشت ستونی می دید. فقط یک بار پیش خود گفت: صاحب باغ به آن زیبایی باشی اما ناگهان گم بشوی و سگ هم سراغت را ندهد، آن وقت یک کنیز مطبخی تو را در زیر زمین و سردابهای خانه خودت با زنجیر آویزان کند و تازیانت بزند. پس اینجا هم آه چه بد. دیکن آه نیامد، چون که کاری از دستش ساخته نبود، خودش این را گفته بود. زن گفت: خوب گوشایت را باز کن، فردا شب باز هم پیشت میام. اگر خواستی به حرفم گوش کنی از زنجیر بازت میکنم، بغل خودم میخوابانم، نوازشت میکنم، هر چه بخواهی برایت تهیه میکنم، هر چه بخواهی میتوانی بکنی، هر چه بخواهی. اما اگر باز هم کله شقی بکنی، تازیانت را میخوری و باز هم آویزان میمانی. تلخون وقتی دید زن آشپزباشی میخواهد بیرون آید، از پیش دوید و از وسط حوض سر در آورد. زودی رفت و زیر پای خانم خود را به خواب زد. زن آشپزباشی از زیر زمین بیرون آمد، تخت سنگ را سر جای نخستینش گذاشت، حوض را از آب زلال پر کرد، گلهای آن را به شناوری واداش، از 40 اتاق گذشت، 40 در را قفل کرد تا بالای سر خانم رسید. کلیدها را زیر بالش قرار داد، رفت لباسهای سیاهش را که پیش از این کنده بود پوشید و سر بر بالش گذاشت و خوابید. صبح که شد و تلخون و خانم پای صحبت هم نشستند، تلخون گفت: خانم، اگر گم شده‌ات را پیدا کنم به من چه می‌دهی؟ خانم گفت: هر چه بخواهی. تلخون گفت: تا شب برسد باید صبر کرد. شب که شد، تلخون به خانمش گفت: باید انگشت خود را با کارد ببری و نمک به زخم بباشی که خوابت نبرد. آن وقت خودت را به خواب بزنی. یک نفر می آید می گوید خوابی یا بیدار، جواب نمی دهی و می گذاری هر کار که می خواهد بکند. وقتی من صدایت زدم پا می شوی، با هم می روی و پسرت را نشان می دهم. همین کار را هم کردن. خانم به خصوص نمک زیادی به زخمش پاشی که از بیخ خوابش نبرد. مثل شب گذشته زن آشپزباشی در دستش آبی پلو و در دستی تازیانه آمد و گفت: خوابی یا بیدار. وقتی صدایی در نیامد کلیدها را از زیر بالش برداشت و همان در را باز کرد و داخل شد. تلخون خانمش را صدا کرد و دو نفری پشت سر زن آشپزباشی راه افتادند. 40 در باز شد. تلخون یک حبه قند و کمی آب با خود آورده بود. وقتی خانم پسرش را در آن حال و روز دید و خواست داد بزند، تلخون حبه قند را در دهن خانم گذاشت، آب را به او خورانید و گفت: خانم، مگر نمی بینید که در کجا هستیم؟ اگر زن افرید صدای ما را بشنود، ما هم به حال و روز پسرت می افتیم. خوب است تا صبح صبر کنیم و اون وقت با کمک دیگران او را نجات بدهیم. خانم حرف تلخون را قبول کرد و
و پیش از تنیز مطبخی از زیر زمین بیرون آمدند. صبح خانم دستور داد غلامهایش زن آشپزباشی را دست و پا بسته حاضر کردند. آنگاه او را مجبور کردند که هرچه را تا آن وقت بر سر آقای جوان سخاوتمند آورده بود اقرار کند. البته این کار با آسانی صورت نگرفت. او را روی تختی گذاشتند و از نوک انگشتان پایش تکه تکه بریدند و در دهانش گذاشتند که بخورد. آخر سر دید راه علاجی ندارد، حکایت را گفت. بعد او را کشان کشان به زیر زمین بردند. آقا را از زنجیر باز کردند، به حمام بردند، سلمانی صدا کردند تا موی سر و صورتش را اصلاح کند و او را مثل نخست یک آقای سخاوتمند منتها کمی پژمرده به خانه آوردند. زن آشپزباشی را هم از گیسوهایش به دم قاطر چموشی بستند و در کوه و دره رها کردند تا هر تکش بهره سنگی یا شگی گردد. خانم دستور داد همه لباسهای سیاه را از تن در آورند و شادی کنند. آقای جوان وقتی تلخون را دید و حکایت نجات خود را شنید عاشقش شد و خواست او را زن خود بکند. مادرش نیز از جان و دل به این کار راضی شد. با خود می گفت که از کجا خواهد توانست عروسی به این جمال و کمال پیدا کند. لایق پسرش همین دختر است. وقتی این حرف ها را به تلخون رساندن فقط نگاه کرد و یک بار گفت نه و از خانم خواهش کرد که او را ببرد در بازار برد فروشان بفروشد. از خانم اصرار از تلخون انکار نشد که نشد. حتی تلخون راضی نشد که اگر هم سن آقای جوان نمی شود درست مثل یک خانم جوان بماند و در آن خانه زندگی کند. او فقط گفت خانم شما علاج دردتان را یافتید، من هم دردی دارم که باید بروم علاجش را بیابم. این دفعه تلخون را پیر مرد آسیابانی خرید و به آسیای خودش برد. آسیای این پیر مرد در پای کوهی بود. چشمه پر آبی که از بالای کوه بیرون می آمد آسیای او را به کار می انداخت. اژدهایی داشت که او را گذاشته بود که جلوی آب را بگیرد. هر وقت می گفت اژدها یک کم تکان می خورد و آسیا به کار می افتاد. آسیابان به دهاتیان می گفت من زورم به اژدها نمی رسد که بگویم جلوی آب را نگیرد. شما باید هر روز یکی از دختران جوانتان را به اژدهای من بدهید تا بخورد و کمی تکان بخورد و آسیا به کار بیفتد. اگر این کار را نکنید من نمی توانم گندمهای شما را آرد کنم و شما هم نمی توانید گندمهای خود را آبیاری کنید، چون که اژدهایم جلوی آب را گرفته است. دهاتیان ناچار این کار را می کردند و دیگر نمی دانستند که آسیابان به خصوص به اژدها می گوید که جلوی آب را بگیرد تا آسیابان بتواند گندمهای خود را که در دامنه کوه ها بود آبیاری کند. تلخون وظیفه داشت که هر روز خوراک اژدها را به او برساند و برگردد در آسیا کار کند. آسیابان گفته بود اگر روزی یکی از دخترها از دستت فرار کند خواهم داد که اژدها خودت را بخورد. در اینجا تلخون گفته بود چشمه به این زلالی باشد، یک مرد دغلباز بیاید جلوش را بگیرد و از مردم قربانی بخواهد، کلی هم طلبکار باشد. پس اینجا هم آه چه بد. اما آه نیامد، چون کاری از دستش ساخته نبود. این را خودش گفته بود. تلخون می‌دید که هر وقت خوراک اژدها کمی دیر می شود اژدها جست و خیز می کند و در نتیجه آب بیشتری به آسیا وارد می شود و پره های آن را تند تند می چرخاند. روزی جلو آسیا نشسته بود و نگاه می کرد. آسیابان برای آبیاری گندم های خود رفته بود. تلخون دید که پسر کت خدا برای آسیا گندم می آورد. وقتی گندم ها را از الاغ پایین آوردن تلخون به پسر کت خدا گفت
میخواهید شما را از وصف اژدها و آسیابان راحت بکنم؟ از وقتی که آسیابان او را خریده بود، این نخستین باری بود که حرف میزد. آسیابان و دهاتیان او را لال تصور میکردن. تلخون هرچه میخواست میتوانست با نگاه کردنهایش بیان کند. پسر کت خدا که خیلی تعجب کرده بود گفت: تو چطور میتوانی این کار را بکنی؟ تلخون گفت: آنجا، و جایی را با انگشت نشان داد، یک گودال بزرگ بکنید و بعد خبرم بدهید، دیگر کاری نداشته باشید که چه کار خواهم کرد. پسر رفت. میدانست که آسیابان نباید از این کار خبردار شود. تلخون از آن روز شروع کرد که خوراک اژدها را مرتب برساند. این کار را می کرد که اژدها از جایش تکان نخورد و آب زیاد جمع بشود. حتی از گندم های دهاتی ها نیز به او می خورانید. اژدها حسابی چاق و چله شده بود و راه آب را پاک مسدود کرده بود. دختر به دهاتیان گفته بود که گندم کمتر بیاورند و آنها هم قبول کرده بودند. روزی آسیابان متوجه شد که اگر آب بیشتر از این سد شود، تمام گندم‌های او را آب فرا خواهد گرفت. هولکی با آسیا آمد و به تلخون گفت که برود و هر طور است اژدها را کمی تکان بدهد تا آب پایین بیاید. تلخون از پسر کت خدا خبر گرفت که گودال حاضر است. آن وقت دختری را که قرار بود به اژدها بدهد پیش خود خواند و گفت: امروز تو را نخواهم داد که اژدها بخورد، اژدها را خواهم داد که تو بخوری. اژدها در خواب ناز بود. وقتی موقع خوراکش رسید بیدار شد، دید چیزی نیاوردن، باز هم چرتی زد و بیدار شد و دید که چیزی نیاوردن، نعره کشید و دوباره به خواب رفت. دفعه سومی که بیدار شد دیگر پاک عصبانی شده بود. آسیابان هم توی آسیا مشغول آرد کردن بود و از بیرون خبری نداشت. تلخون دختر قربانی را از پشت درختی بیرون آورد و به اژدها نشان داد. اژدها که اشتهایش پاک تحریک شده بود و از دست تلخون سخت عصبانی بود، خیز برداشت که تلخون و دختر دیگر هر دو را بگیرد و بخورد. تلخون و دختر فرار کردند و اژدها در گودال غلتید و نعره زد. آسیابان به صدای نعره اژدها دانست که بلایی به سرش آوردند، اما مجال نکرد که بیرون رود و ببیند چه خبر است، چون که آب سیلاسا از هر طرف آسیا را فرا گرفت و آسیا و آسیابان با خاک یکسان شدند. دهاتیان جسد اژدها را تکه تکه کردند و در کوه ها انداختند که خوراک گرد ها شود. آن وقت تلخون را با احترام به خانه کت خدا بردن. پسر کت خدا عاشق تلخون شده بود و میخواست او را زن خود بکند. کت خدا و زنش هم از جان و دل راضی بودند. پیش خود گفتند: از کجا خواهیم توانست عروسی به این جمال و کمال پیدا کنیم؟ لایق پسرمان همین است. وقتی این حرف ها را به تلخون گفتند، او فقط نگاه کرد و گفت نه. گویی باز هم لال شده بود. از دهاتیان اصرار، از تلخون انکار، نشد که نشد. از آنها خواهش کرد که او را ببرند و در بازار برد فروشان بفروشند. آخرین حرفش این بود: دوستان، شما علاج دردتان را یافتید، من هم دردی دارم که باید بروم علاجش را پیدا کنم. بار سوم تلخون را مرد تاجری خرید. این تاجر
در دار دنیا فقط یک زن داشت که او هم بچه‌ای نیاورده بود. تاجر تلخون را دید و پسندید و خوشش آمد که او را به قیمت یک چکش که چش و یک قطره خون دل بخرد و برای خودش فرزند بکند. همین کار را هم کرد. تاجر مرد ثروتمندی بود، فقط به قولی اجاقش کور مانده بود و فرزندی نداشت. زنش را بسیار دوست داشت و هر گونه وسیله راحت برای او آماده کرده بود. تاجر به زنش گفت: این کنیز را برای تو خریدم که هم به جای دختر ما باشد و هم شبها که من دیر به خانه می آیم تو در تنهایی دلت نگیرد. از این گذشته می تواند در کارها هم به تو کمک کند. شب هنگام دور هم نشستند، با هم شام خوردند و خوابیدند. تاجر و زنش در یک طرف اتاق و تلخون در طرف دیگر. طرفهای نیم شب تلخون به صدایی چشم گشود، دید که زن تاجر از پهلوی شوهرش برخاست، شمشیری از گنجه درآورد، سر شوهرش را گوش تا گوش برید و در تاخچه گذاشت. آن وقت از صندوقی بهترین لباسهایش را درآورد، پوشید، 7 قلم آرایش کرد و مثل یک عروس زیبا شد. بعد از خانه بیرون رفت. تلخون هم پشت سرش. به قبرستانی رسیدند. 7 قبر به جلو رفت، 7 قبر به راست و 7 قبر به چپ. آن وقت قبر 8 را با سنگی زد. سنگ قبر مثل دری باز شد و زن داخل شد. تلخون هم در پشت سر او. از پلکانی سرازیر شدند. به تالار بزرگی رسیدند که دور تا دورش 40 حرامی با سبیل‌های از بناگوش در رفته نشسته بودند و تریاک دود می‌کردند. بزرگ حرامیان به تندی گفت: چرا امشب دیر کردی؟ زن گفت: مگر می‌شد آن کفتار نخوابیده بلند شوم بیایم؟ بعد حرامیان با دف و دایره میدان گرمی کردند و زن زد و رقصید و خندید. تلخون این همه را از پشت ستونی نگاه می کرد. فقط یک بار پیش خود گفت: صاحب زن به این زیبایی باشی، برایش هر گونه وسیله راحت بخری، آن وقت او سرت را ببرد و بیاید با چنین حرامیانی خوش بگذراند. پس اینجا هم؟ آه چه بد. اما آه نیامد، چون که کاری از وصفش ساخته نبود. این را خودش گفته بود. تلخون بار دیگر اندیشید: بروم مردک را خبر کنم، بلکه کسی هم باشد که مرا خبر کند. در این موقع نزدیک صبح بود. زن تاجر خواست به خانه برود. زودتر از او آمد و به رخت خوابش رفت و خود را به خواب زد. وقتی زن تاجر به اتاق آمد، نخست لباسهایش را کند، سر و صورتش را پاک کرد، بعد از گنجه فنجانی بیرون آورد که توی آن پر مرغی و آبی بود. پر را به آب زد، آب را به گردن و سر شوهرش کشید و سرش را به جایش چسبان. فنجان را در گنجه گذاشت و خواست که پهلوی شوهرش بخوابد. مرد تاجر عکسی کرد و بیدار شد. تاجر گفت: زن، بدنت خیلی خنک است، از کجا میایی؟ زن گفت: رفته بودم قضای حاجت. گردنت که درد نمی کند؟ از بالش پایین افتاده بود. مرد گفت: نه. و هر سه به خواب رفتند. روز که شد، تلخون خواست مرد تاجر را با خبر کند. گفت: اگر فاسقهای زنت را نشانت بدهم، هر چه بخواهم برایم می دهی؟ مرد تاجر عصبانی شد که این چه فضولی و تهمتی است. مگر حرف تمام شده است که یک نفر کنیز به خانمش اینطور افترا بزند؟ بعد قسم خورد که اگر تلخون نتواند گفتش را ثابت کند، سرش را خواهد برید و اگر هم بتواند، هر چه تلخون بخواهد برایش خواهد آورد. تلخون تا نیم شب مهلت خواست. نیم شب زن تاجر کار دیشبی را
از سر گرفت و هنگامی که از در بیرون رفت تلخون پا شد، فنجان را از گنجه در آورد، پر را به آب زد، آب را به گردن و سر تاجر کشید. کمی بعد تاجر عطسه‌ای کرد و بیدار شد. گفت: زن تویی؟ تلخون گفت: نه، من هستم. زنت رفته است پیش فاسخهایش، گردنت که درد نمی کند. مرد تاجر گفت: نه. بعد تلخون دست او را گرفت و بر سر همان قبر برد. داخل شدند و در گوشه‌ای به تماشا ایستادند. مرد که زن خود را دید، هفت قلم آرایش کرده و بهترین لباسش را پوشیده و برای 40 حرامی سبیل از بناگوش در رفته میزند و میرخصد، سخت غضبناک شد. خواست به جلو رفت و با آنها دست به گریبان شود. تلخون او را مانع شد و گفت که بهتر است بروند آدمهای زن را خبردار کنند تا آنها هم به چشم خود خیانت زن را ببینند. بعد به کمک آنها حرامیان و زن را بکشند. همین کار را هم کردند. آن وقت تاجر خواست تلخون را به زنی بگیرد. تلخون نگاه کرد و فقط گفت: نه. بهتر است به جای همه اینها آن فنجان و پر توی آن را به من بدهی. تاجر آنها را به تلخون داد. تلخون از تاجر خواهش کرد که او را ببرد و در بازار بردفروشان به قیمت یک چکشک چشم و یک قطره خون دل بفروشد. تاجر هر قدر خواست او را در خانه نگه دارد، نشد که نشد. سرانجام دست تلخون را گرفت و به بازار بردفروشان برد. تلخون بالای سکوی بلندی ایستاده بود. جماعت خریداران از جلو او می گذشتند و محو تماشایش می شدند. اما تلخون گویی این همه را نمی دیدی یا می دید و اعتنایی نمی کرد. پیش خود به آدمهایی که علاج دردشان پیدا شده بود فکر می کرد. می گفت که چطور خواهد توانست حالا که علاج دردش را پیدا کرده است بالای سر مراد خودش برسد و او را زیر درخت سیب ببیند. کاش این کار را می توانست. اگر بالای سر او می رسید دیگر کار تمام می شد. اندوهی دلش را فرا گرفت. فکر کرد: ای کاش می توانستم، اما نمی توانم. آه چه بد. و این آه از نهادش برآمده بود. در حال چشمش به آه افتاد که به او نزدیک می شد. به مرد تاجر گفت: مرا به او بفروش. آه نزدیک شد. معامله سر گرفت. تاجر تلخون را به قیمتی که خریده بود، یک چکه اشک چشم و یک قطره خون دل فروخت و به خانه رفت. تلخون گفت: آه تویی؟ آه گفت: بلی منم. تلخون گفت: هنوز هم دراز کشیده است؟ آه گفت: بله. تلخون گفت: مرا بالای سرش ببر. آه او را به همان باغ برد. باغ به همان حالت پیشین بود، منتها همه چیز در همان حال که بود ایستاده بود، خشک شده بود، حتی برگ درختی هم تکان نخورده بود. مرغان وسط هوا یخ زده بودند، پروانه ها روی گلها و جوان زیر درخت سیب دراز کشیده بود. آه گفت: 10 سال است که آب از آب تکان نخورده. 10 سال است که مرغی نغمه نخوانده. 10 سال است که پروانه‌ای پر نزده. 10 سال است که درختی جوانه‌ای نزده. 10 سال است که تری و تراوت از همه چیز رفته. 10 سال است که جوان زیر این درخت دراز کشیده. 10 سال است که خونش منجمد شده. 10 سال است که دلش نتپیده. تلخون با تلخی گفت: آه راست میگویی. بعد پر را به آب زد. آب را به کمر جوان کشید. جوان عطسه‌ای کرد و بلند شد. تلخون چرا مرا بیدار نکردی؟
مثل اینکه زیاد خوابیدم. تلفن گفت تو نخوابیده بودی، مرده بودی، میشنوی؟ مرده بودی. 10 سال است که غمت را میپرورم. تبریز، 6 اردیبهشت 1340.